کمی که گذشت شهباز با حالی خراب گفت دکتر میگه معلوم نیست چند وقت تو همچین شرایطی بمونه. 1 ماه، 1 سال، تا ابد. نمیدونم. هیچ چیز معلوم نیست. نعیمه، تو بگو باید چی کار کنم. حالم خیلی بده. اصلا نمیدونم کار درست چیه، کار غلط چی. آروم کنارش نشستم و گفتم ببین نظر پدرت چیه؟ به هر حال اونی که باید تصمیم نهایی رو بگیره. حال آقای صابری اما اصلا خوب نبود. از اتاق آتنا که بیرون اومده بود چندی بار نفسای عمیق کشیده بود و قلبش رو تو مشت گرفته بود. شهباز نگران یه چشمش به پدرش بود و یک چشمش پی پرونده آتنا. قرار بود واسش کمیسیون پزشکی تشکیل بدن و چند پزشک پروندهش رو بررسی کنن. عموی آتنا با همون لباس نظامی اومده بود بیمارستان و توسط آشناهای زیادی که داشت در تلاش بود بهبودی تو حال برادرزادش ایجاد کنه. اما در نهایت انگار کاری از دست کسی ساخته نبود. روزها از پی هم می‌گذشت و حال آتنا هیچ تغییری نمی‌کرد. هنوز تو همون بیمارستان بستری بود و آقای صابری روزی 1 بار به دیدنش میرفت و شهبازم که تو خود بیمارستان بود و مدام بهش سر میزد. این وسط اما من چقدر بلا تکلیف بودم. نه تو اون عمارت درندش آرامش داشتم، نه شهباز تکلیفم رو روشن می‌کرد. البته که حقم داشت. اونقدر پریشون احوال بود و درگیر آتنا که دیگه مجالی واسه فکر کردم به من و آیندم نبود. تو کل این مدت تو اتاق سابقم میموندم و خانم میرزایی برای درس دادن به هم میومد خونه. کتایون رو زیاد نمیدیدم و خبریم از خانواده عمو نداشتم. فقط از بین حرفای آقای صابری و برادرش شنیده بودم که دنبال ابراهیم هستن. آقای صابری میگفت این بار به راحتی از این قوم نمیگذرم. بالای سرشون میارم که هر وقت فامیل ما رو شنیدن تن و بدنشون بلرزه. عموی شهبازم موافق حرفای برادرش بود. میگفت تا اینجاشم خیلی با اینا را اومدیم و وقتشه که حساب کار رو دستشون بدیم. حتی 1 بار شنیده بودم که به شهباز میگفت اونا یه جسم بیجون رو دست ما گذاشتن، ما هم دقیقاً باید همین بلا رو سر اونا بیاریم. میگفت گرد ابراهیمو پیدا کن تا خودم به سزای کارش برسونمش. از اون مرد نظامی قدرتمند و ترسناک واهمه داشتم، چون به نظرم هر کاری از دستش برمی اومد. راستش ته قلبم نگران ابراهیم بودم. به هر حال اون پسرمون بود، یا حداقل من اونو به عنوان پسرمون قبول داشتم. نامزدی بود که قبل از ورود آتنا به زندگیمون دوستم داشت و همه جور ازم دفاع میکرد. واسه همین دلم نمیخواست بلایی سرش بیاد. اما تو اون شرایط من قدرتی واسه مخالفت نداشتم و مجبور بودم منتظر بمونم و ببینم در آینده چی پیش میاد. آینده‌ای که اصلا نمیدونستم چه خوابهایی واسم دیده. حدوداً 10 روزی از اون ماجرا گذشته بود. اون روز صبح زود شهبازو دیده بودم که با عجله از ساختمون خودش بیرون زده بود و از خونه بیرون رفته بود. اون 10 روز درست عین 2 غریبه بودیم. شهبازم یه جوری با من رفتار میکرد انگار مسبب حال بد خواهرش من بودم. من اما سعی میکردم سرمو گرم درسم کنم و زیاد جلوش آفتابی نشم تا تو اون حال احوال بد نخواد یه وقت بینمون کدورتی بیشتر از اون پیش بیاد. 1 ساعتی از رفتنش گذشته بود که آقای صابری هم از خونه بیرون رفت. داشتم تو حیاط قدم میزدم و خودم رو با آب دادن به گلای باغچه سرگرم کرده بودم که در عمارت زده شد. جلوتر از فاطمه به سمت در رفتم. اما تا گفتم کیه صدای گرفته کسی رو شنیدم که هیچ انتظار اومدنش به اونجا رو نداشتم. صدای زنمو بود. باز کنید. با تعجب در رو باز کردم. با دیدن صورت خیس از اشک زنمو نگران شدم. زنمو تا در باز شد دستمو گرفت و بدون سلام احوال پرسی با التماس گفت به دادمون برس نعیمه. ازت خواهش میکنم. به پات میافتم. بعدم شروع کرد بوسیدن دستمو سریع عقب کشیدم. چی کار میکنی زنمو؟ چی شده؟ بازوشو گرفتم و کشیدمش داخل. حال خوبی نداشت. رنگ به صورت نداشت و هر لحظه ممکن بود از حال بره. فارغ از اون شهباز هیچ دوست نداشت در خونشون بلوا و سر و صدا باشه. رو حفظ آبروشون خیلی حساس بود. واسه همین به محض ورودشون در رو بستم. زنم روی زمین نشست و 2 دستی کوبی تو سرش و نالید بچه‌مو از بین میبرن. به خدا از بینش میبرن. جسم بیجونش رو میندازن رو دستمون. نعیمه جان، تو خودت خوب میدونی ابراهیم چقدر دوست داشت. من احمق نذاشتم باهات زندگی کنه. من خاک بر سر میخواستم زندگی ناهید و نجات بدم. گفتم ابراهیم دختر اینا رو بگیره، تهش به سر اینا میاد، ناهید خاک بر سر ما رو میگیره. من کردم و دوباره شروع کرد جیغ و داد کردن و زدم تو سرش. روبروش نشستم و گفتم زنم میشه درست حرف بزنی منم بفهمم چی شده؟ الان ابراهیم کجاست؟
اسد کجاست؟ گریه‌اش شدت گرفت. سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستید زندگی بر وفق مرادتون بچرخه و چراغ خونه هاتون همیشه گرم و روشن باشه. عزیزای دلم، امشبم اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت جنجالی نعیمه رو تقدیم حضورتون کنم. قبل از اون ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده قشنگمون که نظیرش رو هیچ کجایی نمیتونید پیدا کنید بشید. اگه موافقید بریم با هم ادامه داستان رو بشنویم. اونا به اسد کاری ندارن که. اونا دنبال ابراهیم بیچارن. آخه مگه بچه من چی کار کرده؟ غیر اینکه آبروشون رو به وقتش خریده، دختر شکم بالا اومدشون رو عقد کرده. خودشون گفتن بعد از تولد بچه طلاقش بده دختره رو. اون بچه که افتاد دیگه دلیلی نداشت ابراهیم تو اون زندگی بمونه. نعیمه جان، عزیزم، تو دختر منی. من این همه سال عین دخترای خودم بزرگت کردم. تو نون و نمک ما رو خوردی. عمو دق میکنه. ابراهیم گناهی نداره. اینو تو بهتر از هر کسی میدونی. الان افتاده تو چنگ این قوم کافر. اینا زندش نمیذارن. یه جوری زدنش که یه جای سالم تو صورتش نمونده. اینا رو گفت و دستگر از بخچه‌ای که تو دستش بود پیراهن سفید پاره‌ای پر از لکه‌های قرمز بیرون کشید و گفت ببین چی کارش کردن از خدا بی خبرا. انقدر زدنش که نداشت رو پا وایسه. آخرم جسم بیجونش رو میندازن چلومون. یه کاری بکن دخترم. تو بگو من چی کار کنم. به کی شکایت ببرم وقتی دولت و نظام و دربار همه پشت اینا در میان. با بهت نگاهی به لباس ابراهیم انداختم و حالم بد شد. لرزی به جونم افتاد و با صدای ضعیفی گفتم من آخه میتونم چی کار کنم واسه‌تون زنمو یهو افتاد رو پاهم. هر کاری بگی میکنم. به پات میافتم. نوکری تو میکنم. بچه‌مو نجات بده فقط. از سر و صدای زنمو بالاخره سر و کله کتایون پیدا شد. از ساختمونشون بیرون زد. با لباس خواب و موهایی به هم ریخته و چهره‌ای در هم. با چند قدم بلند جلو اومد و با هرس لگدی به زانوی زنمو زد. اومدی اینجا چیکار زنی که قربتی؟ هی دختر، کاری نکن خودتو فک و فامیلتو پرت کنم از اینجا بیرونا. چه خبر سر صبحی معرکه را انداختید؟ آتنا را از بین بردید بس نبود؟ چی دیگه میخواید از جون ما؟ نگاه تندی بهش انداختم و خودم و سپر زنمو کردم و گفتم این ماجرا به تو ربطی نداره. بهتره دخالت نکنی. و تا کتایون خواست بازوی زنمو رو بگیره و بیرونش کنه جلوش قد علم کردم. 2 دستی کوبیدم تخت سینه‌اش که باعث شد چند قدم عقب بره و صدامو بالا بردم و گفتم این زن مهمون منه. تو هم حق نداری مهمون منو بیرون کنی. هرچند هیچ دل خوشی از زنمو نداشتم، اما هرچی نبود انتخاب من بین زنمو و کتایون قطعا زنمو بود. کتایون جیغی کشید. صبر کن به خدمتت میرسم دختر یه دهاتی بی خانواده. به شهباز میگم خودتو ایلوتای فتو بفرسته همون دهگوره‌ای که بودید. شماها لیاقت زندگی تو شهر رو خونه ی عیونی رو ندارید. زیادی بهتون بها دادن هار شدید. هرسم و سرش خالی کردم. 10 شب تموم شهباز بدون اینکه نگاهی به من بندازه هر وقت برمیگشت خونه میرفت تو ساختمون کتایون و من هر چند سعی میکردم به روی خودم نیارم اما خب یه جورایی زورم میومد. اصلا اگر شهباز منو نمیخواست پس چرا به زور عقدم کرد؟ البته حدسم این بود که به خاطر اینکه ابراهیم دست از سر من برداره و ناامید بشه این کارو کرده بود. اما هیچ کدوم از اینا توجیهی نبود واسه کارش. از اینکه منو عقد موقت کرده بود و خودش برگشته بود پیش کتایون حالم بد بود. از اینکه من شده بودم بازیچه دستش تا از ابراهیم انتقام بگیره حالم بد بود. واسه همین با صدای بلندی گفتم آدم دهاتی و هار باشه خیلی بهتر از اینه که هر شبشو تو بغل یکی صبح کنه. اینو که گفتم یه جیغی کشید و حمله ور شد سمتم. چنگی به موهام زد و منم در دفاع از خودم لگدی نثارش کردم که یهو چنگ انداخت به موهام. منم با تمام قوا موهاشو گرفتم و کشیدم. دعوای بدی بینمون شکل گرفت. انگار بعد از سالها جایی واسه تخلیه خشمم پیدا کرده بودم و همین خشم باعث میشد زورم از کتایون بیشتر بشه. در نهایت با صدای فریاد زنمو فاطمه دوید تو حیاط و به کمک زنمو ما رو از هم سوا کردن. دستی از موهای کتایون تو مشتم بود و مزه شور اون مایه قرمز رو تو دهنم حس می‌کردم. بازوشو گاز گرفته بودم. جای چنگام تو صورتش بود و یقه لباسش پاره شده بود. البته که اونم کم نیورده بود و تا خورده بودم منو زده بود. کتایون جیغی کشید و با تهدید گفت نمیذارم آب خوش از گلوت پایین بره.
پدرتو در میارم. میدم شهباز پرتت کنه از این خونه بیرون. جسم بیجون اون پسر عموی بیشرفت رو هم میندازن جلوت. چیه بدبخت؟ شهباز بهت نگاه نکرده زورت اومده؟ فاطمه کشون کتایونو به سمت ساختمون برد. صدای جیغ و تهدید و فریاد شما هنوزم به گوش میرسید که زن عمو با گریه گفت: چی کار کردی نعیمه؟ چی کارش کردی؟ اگر بلایی سر بچم بیارن دستم به کجا بنده؟ مایه‌ای که توی دهنم جمع شده بود و تف کردم بیرون. از حرص تمام بدنم میلرزید. دلم میخواست جیغ بکشم. حس میکردم هنوز وارد میدون نبرد نشده، از زنی که به قول خود شهباز هیچ تعهدی به زندگیش نداشت شکست خوردم. نعیمه، حالا چی میشه زنمو؟ چه بلایی سر ابراهیم من میارن؟ من چی کار کنم؟ کجا برم؟ تو که با اینا زندگی کردی، بگو من چی کار کنم؟ تو که میشناسیشون. با تندی گفتم: من اینا رو نمیشناسم زنمو. زندگی خودمو ببین. بعدم چی کار کنی؟ روزی که باید مانع این وسط میشدی، اسد و فراری دادی و ابراهیمو بدبخت کردی. خیال کردی اینجوری میتونی بچه‌هاتو نجات بدی؟ منی که انگشتم رو هیچ نامحرمی لمس نکرده بود رو به عنوان عروست قبول نکردی. ولی آتنا رو با شکم بالا اومده با افتخار به عنوان عروس اعلام کردی. الانم خودت این ماجرا رو جمع کن. تو که خوب بلدی نقشه بکشی. یکی رو مخفی کنی و یکی رو بندازی تو دهن شیر. اینو گفتم و با قدم‌های بلند به سمت ساختمون اصلی رفتم. زنمو هر گندی میتونه زده بود و حالا از منی که هیچ دست زوری نداشتم انتظار داشت همه چیز رو درست کنم. در ورودی رو بستم، اما صدای گریه و التماس زنمو هنوز به گوشم میرسید. خود شاهد بود. من نمیخواستم همچین اتفاقی بیفته. هرگز دوست نداشتم زنمو به دست و پام بیفته و التماسم رو کنه. اما خودش همه چیز رو خراب کرده بود. با انتخابای اشتباهش. با نفرت بیدلیلش از من. نیم ساعت بعد فاطمه دلخور وارد سالن شد. نیم نگاهی به من که نگران روی مبل نشسته بودم انداخت و گفت: نعیمه، فکر کردی کار درستی کردی دست به یقه شدی با کتای اون خانوم؟ عین ببر زخمی عصبانیه. خدا بهت رحم کنه. با این شرایط معلوم نیست چی به سرت میاد. کلافه گفتم: اون به هم حمله کرد. موهامو کشید. میخواستی چی کار کنم؟ وایسم نگاش کنم و ازش تشکر کنم؟ نه جونم. اما ندیدی چه بلایی سر صورتش آوردی؟ یه جای سالم تو صورت این زن نذاشتی. 1000 جور خط و نشون واسط کشید. روز اول بهت گفتم نعیمه. گفتم اگر شهباز مجبور شه روزی بین تو و اون یکی رو انتخاب کنه، شک نکن اون یه نفر کتایونه. مخصوصا الان که 10 روزه حتی نگاتم نکرده. اینو گفت و منو با 1000 جور فکر و خیال تنها گذاشت. کل صورتمو خیس کرده بود. چند جای صورتم زخمی شده بود. اما خیلی خوب میدونستم کتایون بیشتر از من آسیب دیده. تا غروب خبری از هیچ کسی نشد. نه شهباز به خونه برگشت و نه آقای صابری. انقدر راه رفته بودم که مچ پاهام درد میکرد. از طرفی ترسم بابت بلایی که میخواستن سر ابراهیم بیارن و از طرف دیگه بابت چغلی کردن کتایون. با وجود حال بد آتنا و شرایط ابراهیم، شهباز دیگه نیازی نداشت منو کنار خودش نگه داره تا زندگی خواهرش حفظ شه. 1 ساعتی از غروب گذشته بود که سر و کله آقای صابری پیدا شد. وقتی در حیاط بست دیگه طاقت نیاوردم و به سرعت به سمت حیاط رفتم. خیلی کم پیش می اومد با اون مرد جدی و کم حرف هم کلام بشم. به خاطر اتفاقات گذشته ناخودآگاه ازش میترسیدم. منو که دید اخم می‌کرد و در جواب سلامم سلام آرومی گفت و خواست از کنارم رد بشه که نگران گفتم: ببخشید، این همه وقت کجا بودید؟ نگران شدم. آتنا حالش خوبه؟ نگاه تندی به هم انداخت. انگار من مقصر حال و روز دخترش بودم. آتنا دیگه هیچ وقت خوب نمیشه. اینو تو خیلی خوب باید بدونی. با صدای لرزونی گفتم: پس شما این همه وقت کجا بودید؟ آقا شهباز چرا صبح زود رفته و برنگشته؟ چشماشو ریز کرد و با دقت نگام کرد. لابد خبر داری که اون پسرم و یه بی همه چیز تو گرفتیم. حتما میدونی. وگرنه بعد از این همه وقت نمی اومدی سراغ شهباز رو از من بگیری. بعدم صداشو بالا برد و فریاد زد: تو این ماجرا حق نداری دخالت کنی. وگرنه برات میگردونم همون موشی که بودی. اینو گفت و با قدم‌هایی بلند به سمت سالن رفت. با حال خراب همونجا نشستم و فکرم رفت به ابراهیم. اگر میخواستم منصف باشم، ابراهیم شاید قد من تو این ماجرا بیگناه بود. ته آرزوی ابراهیم پسر شدن بود و ازدواج کردن با من و مستقل شدن. اما اسد گند زده بود. بدجورم گند زده بود و حالا داشت واسه خودش راست میچرخید و هیچ مشکلی هم نداشت.
کتکایی هم که خورده بود و دستی که آسیب دیده بود نصف حقش بود. یادم نیمه های شب بود و هنوز خبری از شهباز نبود و من خسته از انتظار داشتم از پنجره حیاطو میپاییدم که یهو نور ماشین شهباز افتاد تو حیاط. تندی از پله ها پایین رفتم. در سالن رو که باز کردم کتایون رو دیدم که آویزون گردن شهباز بود و ریز ریز گریه میکرد. سری خودم رو عقب کشیدم و در سالن رو روی هم گذاشتم. صدای معترض کتایون به گوشم رسید. دختره دهاتی غربتی با اون زنموی بدتر از خودش افتادن به جون من. بیا ببین چه بلایی سر صورتم آوردن. یه دسته از موهامو کندن. کل صورتم جای زخمه. یه جوری دستمو گاز گرفته. هنوز نمیتونم دستمو تکون بدم. اینا رو گفت و زد زیر گریه. گریه که از نظر من همش نمایشی بود. منتظر واکنش شهباز بودم. میترسیدم برم و از خودم دفاع کنم و بدتر همه کاسه کوزه ها سر من شکسته بشه. صدای گرفته شهباز به گوشم رسید. یعنی بدون هیچ دلیلی کتک زدن. کتایون، تو آدمی هستی که وایسی و بی دلیل کتک بخوری؟ کتایون با اعتراض گفت. یعنی من دروغ میگم شهباز؟ بهتره تکلیف منو روشن کنی. یه بار بهت گفتم جای این دختره تو این خونه نیست. از اینجا بردیش. بعدم گفتی محرمیتو بخشیدی. دوباره برش گردوندی، گفتی میخوام اینجا باشه، بلکه به سرموش پیدا شه. حالا که اون مردک عوضی رو گرفتی، این دختره رو رد کن بره. وگرنه به خدا قسم این بار دیگه ساکت نمیمونم. قلبم تون تون میزد. از شدت ترس کم مونده بود از حال برم. میدونستم شهباز به دروغ به کتایون گفته، محرمیت رو پس خونده. این هم میدونستم دیگه دلیلی واسه نگه داشتن من تو اون خونه نداشت. صدای قدم‌هایی به گوشم رسید و پشت بندش صدای جدی شهباز. لامپ اتاقش روشنه. همین امشب باهاش حرف میزنم و تکلیفش رو روشن میکنم. تو برو بخواب. حرفش تموم نشده بود که دویدم و به سمت اتاقم رفتم. نمیخواستم بفهمم همه حرفاشون رو شنیدم. پریشون حال خودم رو روی تخت انداختم. قلبم تون تون میزد و نفسم به درستی بالا نمیومد. ضربه‌ای به در اتاق خورد و پشت بنده شهباز با اخمایی در هم وارد اتاق شد. حق به جانب روی تخت نشستم و چپ چپ نگاش کردم. از این طرف آقا شهباز، آخر شب یادت اومده یه دختر بیچاره رو بلا تکلیف اینجا ول کردی به امون خدا؟ بی حرف روی صندلی نشست و بعد از لحظاتی سکوت گفت. واسه چی با کتایون دعوا کردی نعیمه؟ متوجه شدم فالگوشی ایستاده بودی. حتما مقصر بودی که نیومدی جلو از خودت دفاع کنی. با هرس گفتم. بعد این همه وقت اومدی بازجویی؟ نه خیر، مقصر نبودم. اونی که اول حمله کرد اون بود. یکی زد، یکی هم خورد تا بفهمه من اون دختر بی زبونی که روز اول اومدم تو این خراب شده نیستم. شما هم بهتره زودتر تکلیف منو روشن کنی. اگر میخوای محرمیت رو فسخ کن تا من فکری واسه زندگیم کنم. اگرم نمیخوای فسخ کنی، بهتره جسارتش رو داشته باشی و به همه بگی زن دوم گرفتی. شهباز چند نفس عمیقی کشید و بعد با تردید گفت. برات میگردونم خونه. این مدت هم اگر اینجا بودی به خاطر پیدا شدن ابراهیم بود. نمیدونم چرا یهو اشک تو چشمم جمع شد از تصور این که بخوان ابراهیم و ازمین ببرن و جسم بیجونش رو ببرن بندازن خونه عمو. و گفتم با ابراهیم چی کار کردی شهباز؟ نگاه تندی به هم انداخت. پس هنوز دوستش داری؟ انقدر دوستش داری که تا اسمش میاد اشک تو چشمت جمع میشه. با اعتراض گفتم لااقل من با خودم و احساسم رو راستم. نه اینه بعضیا که هنوز نمیدونن چی از زندگیشون میخوان. عین تویی که نمیتونی قید کتایونو بزنی، نمیتونی تکلیف من بدبخت رو روشن کنی. از جا بلند شد. روبروم ایستاد و با جدیت نگام کرد. دوست داری تکلیفت روشن شه؟ با جسارت نگاش کردم. مچ دستمو گرفت و منو کشون سمت خودش. و زمزمه کرد. الان تکلیفت روشن نیست. داری درس میخونی. بهترین امکانات و رفاه رو داری. دیگه چی میخوای؟ تو خونه عمود خواب این چیزا رو هم نمیتونستی ببینی. اما الان این همه چیز در اختیارته. واسه چی ناشکری میکنی؟ گفتم میخوام تکلیف زندگیم با تو مشخص بشه. خسته شدم از رفتارای زد و نقیزت. از اینکه یه شبی قرارمی و یه شب از تنها موندن با هم فراری. از چشمایی که گاهی مملو از عشق و گاهی با نفرت نگام میکنه. خیره نگام کرد. چنگی به کمرم زد و منو تو بغل گرفت و گفت من که میدونم مشکلت چیه. مشکلت حتما. آخ که چه حس بدی گرفتم از حرفش. انگار با یه زن خیابونی حرف میزد. با هرس هلش دادم عقب و گفتم مشکلم تویی. کارای تو شدی لنگه ابراهیم. با دست پس میزنی، با پا پیش میکشی. عین ابراهیم که به من میگفت دوست دارم، اما شبا سر روی بالش با آتنا میذاشت. من نمیخوام بازیچه بشم.
نمیخوام دوباره بیفتم وسط یه دوره باطل و عمر و زندگی و احساسم رو واسه مردی تلف کنم که هیچ علاقه‌ای بهم نداره. بهم نزدیک شد. اونقدر نزدیک که حرم نفسای گرمش رو حس می‌کردم. چشماش قرمز شده بود و نفساش تند. ترسیدم. با خودم گفتم خاک بر سرت نایمه. حالا فکر میکنه تو همه این حرفا رو زدی که تهش به اون چیزی که اون تو فکرشه برسی. انگشت روی صورتم گذاشت. عین مست شده ها نگاش کردم. انگشتش روی گونه هام حس خورد و اومد روی چونم. با ملایمت دستشو به سمت گردنم برد و سریع بوسه‌ای ازم گرفت. از تعجب حرکتش کم مونده بود چشمم از کاسه بزنه بیرون. بعد از اون کار تو چشم به هم زدنی رهام کرد و از اتاق بیرون رفت و در رو محکم به هم کوبید. انگار فلج شده بودم. ما تو مبهوت حرکت شهباز وسط اتاق وایساده بودم و به مسیر رفتنش خیره شده بودم. منو بوسیده بود. دستم رو روی صورتم گذاشتم و عقب رفتم و خودم رو روی تخت انداختم. خیره شدم به سقف و به این فکر کردم که یعنی واقعا شهباز منو دوست داره؟ یعنی گرفتن من نقشه‌ای نبود واسه این که منو از ابراهیم دور کنه؟ نمیدونم چرا از فکر دوست داشته شدنم لبخند روی لبام نشست. پس شهباز دوستم داشت و حالا دیگه من اون نعیمه سابق نبودم. اون نعیمه‌ای که دلش واسه کتایون و زندگیش میسوخت نبودم. کتایون زن خودخواهی بود که هر طور دوست داشت با من رفتار میکرد. مدام منو تحقیر میکرد و به جرم دهاتی بودم بهم توهین میکرد و من دیگه هیچ دوست نداشتم در برابرش کوتاه بیام. چرخیدم و به شکم خوابیدم. اون لحظه انگار هیچ کس و هیچ چیزی نمیتونست لبخند رو از روی لبم پاک کنه. حتی فکر کردم به آخر و عاقبت ابراهیم. اون لحظه فقط میخواستم به خودم فکر کنم. به مردی که داشت قلبم رو اسیر خودش میکرد. به شوقی که از زیر خاکستر ناامیدی تو دلم جوونه میزد. با خودم گفتم یعنی واقعا داری عاشق میشی نعیمه؟ عاشق یه مرد زندار؟ تو نبودی که به آتنا گفتی محال وارد زندگی 2 نفر دیگه بشی؟ پس چرا از این حرکتش انقدر خوشحالی؟ پس چرا شدی زن موقت و مخفیانه شهباز؟ صدایی تو سرم گفت اما که این فرق داره. شهباز زنشو دوست نداره. شهباز تو رو دوست داره. با نقش جلو نیومده. اما اگر واقعا شهباز زنشو دوست نداشت، چرا 10 روز و 10 شب تموم پیشش مونده بود؟ تو اون مدت فقط واسه غذا خوردن به ساختمون اصلی میومد. باقی وقتش همش تو ساختمون خودشون بود. سعی کردم افکارمو پس بزنم و چشمامو بستم و نمیدونم دقیقاً کی به خواب عمیقی فرو رفتم. فردای اون روز زودتر از همیشه بیدار شدم. میدونستم شهباز روزهای زوج صبح زود واسه صبحونه خوردن به ساختمون اصلی میاد و بعد از اونجا میره بیمارستان. وارد مطبخ که شدم فاطمه رو دیدم. نون تازه خریده بود و داشت برش میداد. سرخوش صبح خیری گفتم و کش و قوسی به بدنم دادم و همونطور که نونها رو توی سبد میذاشتم گفتم برو بخواب فاطمه. صبحونه آقا شهباز رو من حاضر میکنم. میز رو واسه آقای صابری هم نگه میدارم. اصلا نهار امروز با من. فاطمه با تعجب نگام کرد و گفت خیر باشه. دیروز به جنگ و دعوا، امروز لبخند از لب دور نمیشه. بی خیال یه تیکه نون تو دهنم گذاشتم و گفتم بله که حالم خوبه. فاطمه ابروی بالا انداخت و از پشت میز بلند شد. انشالله همیشه به شادی. فقط حواست به کتایون خانم باشه. این زن یه جا زهرش رو بهت میریزه. اهمیتی به حرفش ندادم. به نظرم داشت زیادی کتایون رو بزرگ میکرد. کتایون حتی در برابر کتکای من نتونسته بود جلوی شهباز از خودش دفاع کنه. میز صبحونه مفصلی چیدم. واسه شهباز تخم مرغ پس کردم و شیر و عسل گرم روی میز گذاشتم. داشتم گوجه خورد میکردم که سر و کلش پیدا شد. حوله سفیدی روی دوشش بود که تازه دست و صورتش رو باهاش خوش کرده بود. خم شدم و حوله رو از روی شونش برداشتم و با محبت گفتم صبحت بخیر آقا. تخم مرغ آبپز واسط گذاشتم. البته قبلش باید شیر گرم رو بخوری. دیروز حس کردم صدات گرفته. با تعجب نگاهی به هم انداخت و گفت آفتاب از کدوم طرف در اومده که نعیم خانم اینطور مهربون و با محبت شده؟ لبخندی زدم و لیوان شیر رو به سمتش گرفتم. من همیشه مهربون بودم آقا شهباز. بستگی داره طرف مقابلم چطور با هم رفتار کنه. با دقت نگام کرد و گفت نکنه میخوای از حال پسرموت با خبر شی. شونه‌ای بالا انداختم. حالش دیگه واسم مهم نیست. بعد این جز حال خودم، حال هیچ کس دیگه‌ای واسم مهم نیست. مگه این همه به فکر این و اون بودم؟ چی آیدم شد که از این به بعد بخواد بشه؟ اینو گفتم و در یخچال رو باز کردم و کنجکاو نگاهی به وسایل داخلش انداختم. دوست داری واسه نهار چی واسه درست کنم؟ با تعجب گفت تو میخوای نهار درست کنی؟ فاطمه کجاست پس؟
بدون اینکه نگاش کنم بهش گفتم امروز رو استراحت کنه. تا حالا دستپخت منو نخوردی، درسته؟ نخیر، سعادت نداشتم خانم. خندیدم و گفتم پس امروز قراره سعادت بزرگی نصیبت بشه. خیلی خوب، حالا که اینطوره واسه ماکارونی درست کن، از نوع چرب و چیلش. گفتم چرب؟ مطمئنی؟ بعد نگی واسه قلبم ضرر داره. از پشت میز بلند شد و به سمتم اومد. نزدیکم که شد حس کردم واسه اولین بار ضربان قلبم بالا رفت. با خودم گفتم الانه که بیاد بغلت کنه و دوباره ببوستت. و من این بار سعی نداشتم پسش بزنم. چشمم به صورتش بود. نزدیک شد. موهای ریخته روی صورتم رو کنار زد. دستش رو دور صورتم حلقه کرد. تمام تن و بدنم میلرزید. سرش رو جلو آورد. اما یهو پسم زد و سری خودش رو عقب کشید و بلافاصله رو صندلی نشست. مات و مبهوت نگاش کردم. با ورود آقای صابری به مطبخ تازه فهمیدم شهباز چرا یه دفعه عقب کشیده. دستپاچه صبح خیری گفتم و به بهونه درست کردن نیمروز سرمو تو یخچال فرو کردم، بلکه کمی از تپش قلبم کم شه. آقای صابری پشت میز نشست و رو به شهباز گفت چه خبر از اون پسره؟ گوشم تیز شد. منظورش از اون پسره قطعا ابراهیم بود. خبر خاصی نیست. این بار اما خودش دخالت کرده تو این موضوع. هرچند خودتون میدونید من مخالف این ماجرا. ضربان قلبم بالا رفت. عموی شهباز یه نظامی جدی و خشن بود. پس محال بود به ابراهیم بیچاره رحم کنه. خواستم تخم مرغا رو روی کابینت بذارم که یکیش از دستم افتاد و درست جلوی پام شکست. دستپاچه دستمالی برداشتم تا تمیزش کنم. فکر این که ابراهیم تو دست اون مرد بیرحم اسیره داشت دیوونم میکرد. این خانواده آدمای بیرحمی بودن. همشون. حتی همون شهبازی که به ظاهر و به قول خودش مخالف این حجم از خشونت بود. ما داشتیم زندگیمونو میکردیم. ابراهیم بیچاره سرش گرم درس و کتابش بود. حقش نبود اینجوری تقاص گناه برادرشو بده. همه اینا اما زیر سر زنمو بود. آقای صابری انگار متوجه حال پریشون من شد یا شاید هم به عمدون ماجرا رو جلوی من گفته بود تا عذابم بده. به خاطر پسرمو تو انقدر به هم ریخته ای؟ از جا بلند شدم و ایستادم. هزار جور حرف تو سرم بود که جسارت گفتنشو نداشتم. آقای صابری خیره نگام کرد و با بیرحمی تموم گفت اون مردک یه لاغب و هر بلایی سرش بیاد حقشه. دختر من روی تخت مریض خون است. دختر دست گلم شده یه جسم بیجون. خیال کردی میذارم اون مردک راست به چرخه؟ دستم رو مشت کردم و با وجود اشاره های شهباز برای ساکت بودنم با صدای لرزونی گفتم ابراهیم داشت زندگیشو میکرد. سرش گرم درسش بود. بزرگترین آرزوش دکتر شدن بود. اونی که زندگیشو خراب کرد شما بودید. دخترتون بود. اون بیچاره اصلا کاری به دختر شما نداشت. از اول گفته بود همه چیز سوری. به خاطر آبروی شما و خطای برادر شما جلو. وگرنه روز اول که از خونه و ماشین خبری نبود. تازه یه مهریه سنگینم انداخته بودید گردنش. اش نشست روی گونم. ابراهیم حقش نبود اینجوری تقاص بده. شاید خطاهایی داشت. اما تاوان خطاهاش جونش نبود. آقای صابری از جا بلند شد و به سمتم اومد. شهباز نگران ایستاد و گفت آقا جون اجازه بدید من باهاش صحبت کنم. ترسید قدمی به عقب برداشتم. این مرد در عین حال که به نظر یه معلم آروم می اومد وقتی نزدیک می شد با اون چشمای زاغ و روشن و ابروهای بور به شدت ترسناک بود. به سختی آب دهنم رو قورت دادم و سعی کردم جلوی لرزش بدنم رو بگیرم. آقای صابری با جدیت گفت اگه میخوای تو این خونه بمونی بعد این حق نداری اسم پسرمو تو ببری. خیال کن یه دختر بی‌کس و کاری که ما بهت پناه دادیم. اما اگر قراره واسه اون بی‌شرف دل بسوزونی اون وقتی که جایی تو این خونه نداری. شهباز با حالت هشدارگونه گفت نعیمه برو تو اتاقت. آقا جون بیاید بشینید من در موردش باهاتون صحبت میکنم. میخواستم برم اما چطور میرفتم وقتی پدرش عین ساعت جلوم قدلم کرده بود. سرم رو پایین انداختم و آهسته گفتم خودتونم میدونید ابراهیم بیگناهه. چون بیگناهه زورتون بهش رسیده. فعلا دور شماست. قدرت دست شماست. اما اینم بدونی دنیا همیشه روی پاشنه نمیچرخه آقای صابری. اینو گفتم و بدون هیچ برخوردی از کنارش رد شدم. جلوی شهباز که رسیدم مکث کوتاهی کردم و دلخور نگاش کردم. بعد به سرعت از مطبخ بیرون زدم. روی تاب سفید رنگ کنج حیاط نشسته بودم و با گریه خیره بودم به گربه قهوه‌ای رنگی که داشت از تو ظرف مخصوصی که فاطمه واسش گذاشته بود شیر می‌خورد. داشتم به این فکر می‌کردم که اگر آتنا با اسد آشنا نشده بود
من و ابراهیم شاید عقد دائم کرده بودیم. حتما ابراهیم یه خونه نقلی گرفته بود و با هم تو تهران زندگی می‌کردیم. حتی من میرفتم مدرسه. قبل از دکتر شدن ابراهیم دیپلمم رو میگرفتم تا ابراهیم بتونه دستمو بگیره و منو به دوست آشنا نشون بده. اصلا یه زندگی آروم و بی دغدغه داشتیم. ته مشکلاتمون همون رفتارای بد زنمو با من بود که اونم وقتی ازشون دور بودیم اونقدر نمیتونست آزاردهنده باشه. یا حداقل من اینجور فکر میکردم. شهباز نیم ساعتی میشد رفته بود ساختمون خودشون تا لباس بپوشه و آقای صابری بلافاصله بعد از خوردن صبحونه رفته بود بیمارستان. تو حال و هوای خودم بودم که چشمم به شهباز افتاد. سریع از روی تاب بلند شدم و به سمتش رفتم. با دیدنم اخمی کرد و گفت اینجایی هنوز؟ مگه درس نداری؟ گفتم از ابراهیم خبر داری؟ نگاه تندی به هم انداخت. قرار شد دیگه اسمی از اونا نبری. گفتم شهباز، ابراهیم پسرعموی منه. چطور میتونم نسبت به حالش بی تفاوت باشم؟ حقش نیست همچین بلایی سرش بیاری. جور دیگه ازش تقاص بگیری. نه با جونش. کلافه قدمی به سمت ماشینش برداشت. مکسی کرد و بعد به سمتم برگشت. یه سوال میپرسم نعیمه، یه کلمه. فقط یه کلمه بهم جواب بده. منتظر نگاش کردم. صداشو آورد پایین و گفت هنوز ابراهیمو دوست داری؟ سریع و بدون فوت وقت گفتم نه، اصلاً. خودمم نفهمیدم چطور انقدر سریع جوابش رو دادم. شهباز نگام کرد. اگه برگرده، اگر بخواد باهاش بری. حرفش تموم نشده قدمی به سمتش برداشتم. دکمه بالای پیراهنش باز مونده بود. خیره شدم تو چشمای زاغش که یه زمانی ازشون واهمه داشتم و دست جلو بردم تا دکمه‌شو ببندم. نمیرم. نمیتونم برم. اینا رو گفتم و بدون اینکه چشم ازش بگیرم عقب رفتم. حس کردم لبخند محوی زد. در ماشینش رو باز کرد و آروم گفت با عموم صحبت میکنم. ابراهیم رو میفرستم خونش. ولی بعد این نمیخوام اسمی ازش تو این خونه بیاد. تو هم وسایلتو جمع کن. ابراهیم که برگشت خونش تو هم برمیگردی خونمون. زیر لب ازش تشکر کردم. شهباز سوار ماشین شد. تکبوقی با سم زد و دستی با سم تکون داد و خیلی زود از خونه رفت. وسایلمو جمع کرده بودم و منتظر اومدن شهباز بودم. طرفای عصر بود و زنمو دوباره با گریه و التماس سر خونه رو زده بود. این بار عمو هم همراهش بود و هر دو اومده بودن تا سراغی از ابراهیم بگیرن. خدا رو شکر حتی اون خونه نبود و منم به اجبار برای دیدنشون به حیاط رفتم. ناخودآگاه اما خودمو گرفته بودم. انگار میخواستم به جفتشون نشون بدم زمون چرخیده و حال اونی که باید التماس کنه اونا هستن. عمو با دیدنم سری جلو اومد و گفت نعیمه جان، خوبی عمو؟ اینجا که بهت سخت نمیگذره. اذیتت که نمیکنن. عمو جان، در خونه ما مثل همیشه به رود بازه. میتونی برگردی هر وقت که دلت خواست. بعدم صداشو پایین‌تر آورد و گفت حالا که اون دختر از جلوی راهمون برداشته شده میتونی برگردی و زندگی تو با ابراهیم بسازی. اخمی کردم و گفتم من زن شهبازم عمو. درست نیست زدن این حرفا. زنمو با گریه نالید. واسه بچم کاری کردی نعیمه؟ اصلا ما بد. ابراهیم کم بهت خوبی نکرده. کم به خاطر جلوی ما نایستاده. بچم حقش نیست به این حال و روز بیفته. با نفرت نگاهی به زنمو انداختم و گفتم با شهباز حرف زدم. ازش خواستم ابراهیمو ول کنه بره. ابراهیم امشب برمیگرده خونه. اصلا شاید همین الانم برگشته باشه. این کارو هم به خاطر شما نکردم. نه به خاطر شما نه به خاطر عمو. شما بچگی منو نابود کردید. آرزوی درس خوندن رو به دلم گذاشتید. هر ناحقی میتونستید در حقم کردید. درست وظیفه‌ای در قبالم نداشتید. اما وقتی قبولم کردید تو اون خونه حداقل بهتر میتونستید با هم رفتار کنید. من اگر کاری کردم فقط و فقط به خاطر ابراهیم بوده. بعد اینم نمیخوام نه شما رو در خونم ببینم نه ابراهیمو. شهباز خوشش نمیاد من با آدمای گذشتم ارتباط بگیرم. پس دیگه این طرفا نیاد که بیچاره ترم نکنید. زنمو سری گریش بند اومد. با پشت دست اشکاشو پاک کرد و با تعجب گفت راست میگی نعیمه؟ واقعا ابراهیمو بردن خونه؟ الهی خدا خیرت بده. خیر از جوونیت ببینی. به خدا این چند روز خواب و خوراک نداشتیم. زندگیم شده بود جهنم. این لطف تو فراموش نمی‌کنم. گفتم فراموش کن زنم. هم من و همین لطفمو. به ابراهیمم بگو اگه جونشو دوست داره هرگز اطراف من و زندگیم پیداش نشه. چون اگر یه بار دیگه بیفته دست آدمای شهباز من دیگه واسش کاری نمیتونم انجام بدم. خودتون بهتر از من شهباز و عموشو میشناسید. اما با ناراحتی گفت حلالم کن دخترم.
ببخش که نتونستم عین عموی واقعی باشم. اینا رو گفت و پشتش رو بهم کرد. تو دلم گفتم شاید به خاطر اینکه تو هیچ وقت عموی واقعیم نبودی. حقیقت تلخی که همیرا واسم گفته بود عین یه راز تا ابد ته قلبم میمون. اما لااقل خودم اینو میدونستم که من هیچ نسبتی با این خانواده ندارم و نباید هیچ انتظاری هم ازشون داشته باشم. 1 ساعتی از رفتنشون گذشته بود که شهباز برگشت. این بار به جای رفتن به ساختمون خودشون یه راست به سمت ساختمون اصلی اومد. با دیدنش هیجان کل وجودمو گرفت. از جا بلند شدم. دستی به موهام کشیدم و منتظر نگاش کردم. بی مقدمه گفت نبود. رفتم از دست آدمای عموم خلاصش کنم. اما نبود. رفته. فرار کرده. عموم به شدت از دستش عصبانی بود. گیرش بندازن دمار از روزگارش در میانن نایمه. ترس افتاد به جونم. ابراهیم احمق اگر یک کم دیگه دووم می آورد خیلی راحت میتونست برگرده خونه، یا حداقل من اینجور فکر میکردم. شهباز نزدیکم نشست و دست سردم و تو دستش گرفت و گفت من تا جایی که تونستم تو این ماجرا دخالت کردم نایمه. حتی با عموم صحبت کردم تا دست بکشه از گشتن دنبال ابراهیم. بیشتر از این اما کاری از دست من و تو بر نمیاد. بعد این دیگه خودشه و خودش. اگر اطراف زندگی ما پیداش نشه کسی کاری به کاریش نداره. ما هم بهتره بریم دنبال زندگیمون. از شنیدن کلمه زندگیمون شوقی کل وجودم رو گرفت. همین که شهباز منو تو حرف شریک زندگیش دونسته بود واسم قد دنیا ارزش داشت. زیر لب ازش تشکر کردم و به خودم قول دادم دیگه اسمی از ابراهیم نیارم. تا جایی که تونسته بودم بهش کمک کرده بودم و بیشتر از این کاری از دستم ساخته نبود. شهباز تا که وسایلمو برداشت و همونطور که به سمت در میرفت گفت با فاطمه خداحافظی کن. شاید مدت زیادی نبینیش. اگر دوست داری میتونی بهش حقیقتو بگی. چشمی گفتم و به سمت مطبخ رفتم. فاطمه در تدارک شام بود و خبری از رفتن ما نداشت. ماجرا رو که بهش گفتم با غصه گفت تو که بری این خونه سوت و گور میشه. بغلش کردم و با محبت گفتم حتما بهم سر بزن. منم اگر تونستم میگم شهباز گاهی بیارتم اینجا. البته اگر بشه. فاطمه از بغلم بیرون اومد. بهتره تو نیای. هرچی با کتایون کمتر برخورد داشته باشی بهتره. منم اگر آقا اجازه داد میام دیدنت. ازش تشکر کردم و بعد از خداحافظی مفصلی به سمت حیاط رفتم و سوار ماشین شدم. وارد خونه که شدیم شهباز وسایلمو تو اتاق گذاشت و چرخی تو خونه زد و گفت چیزی لازم نداری؟ من امشب شیفتم. باید تنها بمونی. نگاهی توی یخچال انداختم و گفتم زیاد مواد غذایی ندارم اما میتونم تا فردا صبر کنم. نزدیکم شد. دستی به شونم زد و منو نزدیک خودش کرد. ضربان قلبش بالا رفت. از شدت هیجان بدنم میلرزید. چونمو گرفت و سرمو بالا کشید و زمزمه کرد شب تنها نمیترسی؟ گفتم شبای زیادی تنها بودم. دیگه نمیترسم. 4 قدمو از سرم کشید. دستی به موهای لخت و کوتاه هم کشید و بی مقدمه گفت چقدر این موهای کوتاه بهت میاد. صورت تو بچگونه تر نشون میده. نزار بلند شه. به سختی جلوی لبخند زدنم رو گرفتم. سرشو جلو آورد و گونه‌مو بوسید. عمیق و طولانی. حس کردم روز به روز این مرد بخش عظیم‌تری از قلبم رو داره به خودش اختصاص میده. چیزی که هرگز تصورش رو هم نمی‌کردم. چونمو رها کرد و بدون اینکه نگاهش رو ازم بگیره قدمی به عقب برداشت. خداحافظی کوتاهی کرد و سری از خونه بیرون زد. این شهباز با شهبازی که روز اول محرمش شده بودم زمین تا آسمون فرق داشت. انگار تلاش میکرد یواش یواش راه به قلبم باز کنه و من این شهباز رو خیلی بیشتر از اون شهباز هیجانی دوست داشتم. لباسمو در آوردم و با بلوز آستین کوتاه و دامنی که تا بالای مچ پام بود مشغول گردگیری خونه شدم. هنوز 10 دقیقه از رفتن شهبازم نگذشته بود که زنگ خونه به صدا در اومد. با خودم گفتم حتما زیبا خانومه. یه مدت نبودم حتما صدای باز و بسته شدن در رو شنیده و اومده به هم سر بزنه. دستی به سر و بزم کشیدم و بی سوال در خونه رو باز کردم. اما لبخند وسیع روی لبم با دیدن کسی که پشت در بود روی لبم ماسید. ترس عجیبی به جونم افتاد. ابراهیم با سر و صورتی کبود و لباسای پارو پوره جلو ایستاده بود. حس کردم قلبم داره از حرکت میسته. با صدایی که انگار از ته چاه بیرون میومد نالیدم تو اینجا چی کار میکنی؟ بدون اینکه کفششو در بیاره خودشو انداخت خونه. سعی کردم مانعش بشم. کجا میای ابراهیم؟ چی کار میکنی؟ اینجا اومدی چی کار؟ شهباز تو رو ببینه زندم نمیذاره. اصلا تو آدرس اینجا رو از کجا آوردی؟
مجبور شدم اما در رو ببندم. میترسیدم صدام به گوش زیبا خانم برسه و شر را بیفته. ابراهیم یه حرف جلو رفت و خودش رو روی مبل انداخت. از درد ناله‌ای کرد و طلبکار گفت یه لیوان آب واسم بیار. واقعا نمیدونستم کار درست اون شرایط چیه. ترسیده جلو رفتم. بلند شو از اینجا برو. شهباز بیا تو رو ببینه. شر را میفته. اصلا واسه چی فرار کردی؟ من با شهباز حرف زده بودم. قرار بود با عموش صحبت کنه تا ولت کنم بری. عمو و زنمون چشم انتظارتن. صداشو بالا برد و فریاد زد. انقدر واسه من شهباز نکن. گور پدر اون شهباز و عموش و کل ایل و خاندانش. بیا ببین چه بلایی سر من آوردن. منو ول کردی، چسبیدی به اون مردک. یادت رفته خوبیای منو؟ چقدر جلوی هر کس و کسی ایستادم تا کمتر به سختی بدن. همه رو یادت رفته، شدی مدافع این مردک. با حال خراب رفتم و لیوان آبی براش آوردم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. من بدبخت که شانس نداشتم. اگر میزد و شهباز یه دفعه برمیگشت و ابراهیم رو تو سالن خونش میدید، چه غلطی باید میکردم. با التماس گفتم بیا این لیوان آب رو بخور، بعدش از اینجا برو. تو رو خدا زندگی منو خراب نکن. لیوان رو از دستم گرفت و یه نفس سر کشید. اینقدر دلهره داشتم که همش از پنجره کوچه رو میپاییدم که مبادا شهباز برگرده. ابراهیم به تندی گفت نترس، شوهر عزیزت شیفت بیمارستانه. میدونم تا صبح نمیاد. اینو گفت و دراز کشید روی مبل. با گریه گفتم واسه چی اومدی اینجا؟ برگرد خونتون. به خدا کسی کاریت نداره. برگردم که اون بی‌شرفا دوباره گیرم بندازن. فعلا جام اینجا از همه جا امتره. هیچ کسی به ذهنشم خطور نمیکنه من اینجا باشم. بیقرار گوشه‌ای کس کردم و نشستم. نمیدونستم باید چی کار کنم. خونه تلفنم نداشت که بتونم به شهباز زنگ بزنم و خبر بدم که ابراهیم اینجاست. با خودم گفتم یواشکی از خونه بیرون میرم و شهباز رو یه جوری با خبر میکنم. این بهترین راه بود. اینجوری اگر شهباز میفهمید تهش همه کاسه کوزه ها سر من شکسته نمیشد. ابراهیم که دست روی چشمش گذاشت و خوابی، سری به سمت اتاق رفتم. سرسری لباس پوشیدم و پاورچین به سمت در خونه رفتم. تمام بدنم میلرزید. نرسیده به در کلید از دستم روی زمین افتاد و صدای بدی داد. هر زده برش داشتم و خواستم در رو باز کنم که یهو ابراهیم بلند شد و نشست. وحشت زده جیغ خفه‌ای کشیدم و سری خودم رو عقب کشیدم که ابراهیم با عصبانیت گفت کجا میری؟ با همون پای لنگش از جا بلند شد و به سرعت به سمتم اومد. چنگی زد و کلیدا رو از دستم کشید و در رو قفل کرد. با وحشت و ناباورانه نگاش میکردم که بازومو گرفت و هلم داد سمت دیوار و با صدای بلندی گفت میخوای منو بفروشی؟ به اون مردک عوضی که از روز اول چشمش تو رو گرفته بود؟ به یه دزد ناموس؟ با گریه گفتم من اصلا هیچی بهش نمیگم، ولی تو هم از اینجا برو. اخ میکرد و به سمتم اومد. چنگی به موهای کوتاه هم زد و سرمو عقب کشید و از لای دندونای کلید شدش قرید. دستم زده مگه نه؟ حتما زده. محرمش باشی و باهات نباشه. حقیق کنان سعی کردم خودم از دستش خلاص کنم. ابراهیم اما پر از کینه و نفرت بود و میخواست کل حرصش رو سر من خالی کنه. بازومو گرفت و هلم داد عقب. به سختی مانع افتادنم شدم و با تهدید گفتم به خدا جیغ میزنم ابراهیم. زن همسایه صدامو بشنوه به شهباز خبر میده. من احمق زندگی رو به کام خودم تلخ کردم. با همشون بحث کردم تا بذارن تو بری. اگر الان نری شرایط واسط بد میشه. شهباز به فهم اومدی اینجا، این بار اون ازت نمیگذره. برو ابراهیم. به خدا مادرت چند بار اومده بود واسه التماس و خواهش که ولت کنم بری. به خاطر اونم که شده برو. به سمتم اومد. انگار به جای آروم تر کردنش عصبانی ترش کرده بودم. بازومو گرفت و زیر گوشم سمسمه کرد میتونم هر بلایی دلم خواست سرت بیارم. تو جیغ بزنی و همسایه به دادت برسه و اون دزد ناموس رو خبر کنه. من کارمو کردم و رفتم. اون وقت تو میمونی و یه لکه ننگ ابدی. اون وقت تو میفهمی که تو هم باید قد ما تاوان بدی. اون وقت میفهمی نباید پشت منو خالی میکردی و میرفتی پی اون مردک هلدنگ. با گریه نالیدم. به چه گناهی باید تاوان بدم؟ من تو این ماجرا چی کار کرده بودم ابراهیم؟ خطا رو یکی دیگه کرد. من فقط سعی کردم زندگیمو نجات بدم. راهی واسه پیش رفتم باز کنم. من تا کجا باید پای تو میموندم؟ تویی که زنت منو از خونه بیرون کرد و 10 روز تمام حتی خبر نگرفتی ببینی من کدوم گوریم. دست از این غرور مسخرت بردار. بذار من زندگیمو کنم. فشاری به بازوم آورد و هلم داد رو مبل. از اتفاقی که در جریان بود ضربان قلبم بالا رفته بود و داشتم پس میافتادم.
بی توجه به گریه و تقلا کردنم افتاده بود به جونم. جیغ بلندی کشیدم و زیبا خانم رو صدا زدم. ابراهیم با خش دست روی دهنم گذاشت و سعی کرد مانع جیغ زدنم بشه. تقلا کردم. دستشو محکم گاز گرفتم و تا دستشو عقب کشید دوباره جیغ زدم و زیبا خانم رو صدا کردم. کمی بعد صدای مشتایی که به در میخورد خیالم رو راحت کرد که ابراهیم نمیتونه بلایی سرم بیاره. زیبا خانم مشت به در میکوبید و میگفت باز کن این درو. باز کن وگرنه آژان خبر میکنم. ابراهیم فشاری به گردنم آورد و گفت تا مأمور بیاد من کارمو کردم. هخه کنان نالیدم. خودمو از بین میبرم. به خدا قسم این کارو میکنم. اگه دستت به هم بخوره سری بعد جسم بیجونمو میپینی. و با لگد به هر زدم و سعی کردم از خودم دورش کنم. صدای فریاد زیبا خانم و مشتایی که به در میکوبید انگار تأثیری تو تصمیم ابراهیم اما نداشت. یه دفعه چشمم به لیوانی افتاد که ابراهیم تو شاب خورده بود و درست کنار دستم بود. کمی خودمو به سمت لیوان کشیدم و تا ابراهیم به خودش بیاد لیوانو محکم به کمرش کوبیدم. از درد آخی گفت اما سره عقب نرفت. چنگی به موهاش زدم و دوباره جیغ زدم. اون لحظات انگار واسم سال گذشته بود. بدترین لحظات عمرم بود. تلختر از هر لحظه‌ای که فکرشو بکنید. با تمام قوا جیغ میکشیدم. زیبا خانم، زیبا خانم، به دادم برس. همزمان با صدای جیغم کسی ضربه محکمی به در کوبید و در ورودی با صدای بدی شکست و افتاد زمین. ابراهیم وحشت زده عقب کشید. زیبا خانم همراه پسرش اردشیر سری وارد ساختمون شدن. ابراهیم عقب رفت و بریده گفت به چه حقی در خونه ما رو شکستید؟ فرو رفتم تو بغل زیبا خانم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. اردشیر که خواست به سمت ابراهیم حمله ور بشه، ابراهیم با قاطعیت گفت زنمه. دعوای زن و شوهری بوده. واسه چی دخالت میکنید؟ اردشیر پا پس کشید. زیبا خانم با عصبانیت و خش گفت حرف مفت میزنه. من شوهرشو دیدم. این مردک شوهرش نیست. دروغ میگه. اینو که گفت ابراهیم خیزی برداشت تا فرار کنه. اما اردشیر که ازش قد بلندتر و هیکلی‌تر بود، عین سدی جلوش ایستاد. مشتی به تخت سینه‌اش کوبید و رو به زیبا خانم گفت برو طناب بیار مادر. ابراهیم تقلا کرد تا فرار کنه. اما اردشیر جوازوهاشو گرفت و اجازه نمیداد حرکت کنه. زیبا خانم که طناب رو آورد، اردشیر خیلی حرفه‌ای ابراهیمو بست به ستون خونه. ابراهیم مدام فریاد میکشید و سعی میکرد یه جوری خودشو خلاص کنه که اردشیر با حوله آشپزخونه جلوی غرغر کردنشو گرفت. چه خبرته؟ مغزمو خوردی مرتیکه. عین زنا جیغ میکشی چرا؟ بعدم خونسر روی مبل نشست و رو به منی که عین بی تو بغل مادرش میلرزیدم گفت زنگ بزن شوهرت بیاد. نشستی چیو نگاه میکنی؟ زیبا خانم زیر بازومو گرفت و گفت بیا بریم واحد ما مادر. از اونجا زنگ بزن شوهرت. اردشیر تو هم حواست به این مردک عوضی باشه در نره. به نظرت زنگ بزنیم مأمور بیاد یا زنگ بزنیم به شوهرش؟ خیره شدم به ابراهیم. علنا داشت گریه میکرد و با التماس نگاه میکرد. پاسوس کردم و قدمی به سمتش برداشتم و با تردید گفتم ولش کنید بره. اردشیر با تعجب گفت ولش کنیم؟ نمیشه که. باید مأمور بیاد. ابراهیم با التماس ناله‌ای کرد و پا به زمین کوبید. نمیدونم چرا دلم به حالش سوخته بود. به حال مرد کثیفی که چند لحظه قبل میخواست دوباره بی‌سیرتم کنه. با بغض جلو رفتم و مشغول باز کردن طناب دور دست و پاش شدم که زیبا خانم با اعتراض گفت چی کار میکنی نعیمه؟ این مردک کیه اصلا؟ اومده بود دزدی؟ واسه چی میخوای ولش کنی بره؟ اش نشست روی گونم. بدون اینکه برگردم سمتشون گفتم پسرمومه. اشتباه کرده. اگر دست شوهرم بهش برسه واسش گرون تموم میشه. طناب رو به سختی باز کردم و حوله مچاله شده رو از روی صورتش برداشتم. ابراهیم پشیمون گفت غلط کردم نعیمه. تو ببخش. غلط کردم. از جا بلند شدم. هنوز تمام بدنم میلرزید. اشاره‌ای به در کردم و گفتم گم شو برو بیرون. برو فراموش کن نعیمه رو. خیال کن هیچ وقت دخترمو این نداشتی. کمی بهش نزدیک شدم و جوری که فقط ابراهیم بشنوه زمزمه کردم من اصلا دخترمو تو نیستم. بعد اینم نمیخوام نه تو نه هیچ کدوم از اعضای خانواده تو ببینم. از اینجا گورتو گم کن و برو. با تعجب نگام کرد. رو ازش گرفتم. خواست به هم نزدیک بشه که اردشیر مداخله کرد. بازوشو گرفت و گفت برو گم شو مرتیکه. حالا که این خانم تو رو بخشیده دومتو بذار رو کوله تو فرار کن. جوری که انگار هیچ وقت نیومدی. ابراهیم با چشمایی پر از اشک قدمی به عقب برداشت و بعد لنگون از خونه بیرون رفت. زیبا خانم لیوانی آب قند به دستم داد و
همونطور که زیر لب ابراهیمو فحش میداد گفت: رنگ به صورت نداری دختر. شوهرت کجاست؟ یه نفس آب قند رو سر کشیدم. بیمارستانه. تا صبح شیفته. زیبا خانم قرولند کنان گفت: حالا زنگ بزنیم بهش یا نه؟ در خونه رو این پدر سوخته زده شکونده. این موقع شب کی رو بیاریم اینو درست کنه؟ اردشیر با تعجب گفت: خوب خودت گفتی در رو بشکنم مادر. یه نصف روز اومدم خیر سرم استراحت کنم. ببین چه شری گردن ما انداختی. با قدم‌های سوس به سمت مبل رفتم. تمام بدنم داشت میلرزید از فکر اتفاقی که داشت میافتاد. شماره تلفن بیمارستان و اسم و فامیل شهباز رو به زیبا خانم دادم و بیجون گفتم: بهش زنگ بزنید بیاد. فقط یه جوری بگید هول نکنه. زیبا خانم کنارم نشست و رو به اردشیر که خیره داشت نگاه میکرد گفت: هی پسر، ایستادی چیو نگاه میکنی؟ بیا این شماره رو بگیر، برو زنگ بزن شوهرش بیاد. بهش بگو یکم حال زنت به هم خورده، مادرم بیششه. یه کار نری بگی دزد زده به خونشو. اردشیر با شی گفت و کاغذو گرفت و به سمت واحد خودشون رفت. به محض رفتنش انقدر فشارون بود که دیگه نتونستم دووم بیارم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. زیبا خانم با محبت موهامو نوازش کرد و گفت: به خیر گذشت دخترم، گریه نکن. حقیق کنان نالیدم. نامزد سابقم بود. اگر شهباز بفهمه خیلی بد میشه واسم. زیبا خانم با تعجب گفت: چطور وارد خونه شد پس؟ اصلا اومده بود چیکار؟ مختصری از ماجرا رو براش گفتم. پس با این حساب میخوای به شوهرت بگیم دزد بوده؟ آهی کشیدم و گفتم: نه، اینجوری دروغ بگم بدتر بهم شک میکنه. شما بهش چیزی نگید. خودم یواش یواش بهش میگم. اردشیر سرکی تو خونه کشید و آروم گفت: خبر دادم. میخواید همینجا بمونید یا میاید اونور تا شوهر این خانم بیاد؟ با اصرار زیبا خانم از جا بلند شدم. به سمت اتاقم رفتم و لباس مناسبی پوشیدم و همراه زیبا خانم به سمت واحدشون رفتم. زیبا خانم با چای و کلوچه ازم پذیرایی کرد. مدام میگفت یه چیزی بخور تا رنگ به صورتت برگرده. حدوداً نیم ساعت بعد بود که کسی در خونه رو زد. خسته از پرحرفی های زیبا خانم و قرولند کردنای آقای عطابکی سری از جا بلند شدم. اردشیر پسر زیبا خانم جلوتر از من در خونه رو باز کرد و مشغول احوال پرسی با شهباز شد که شهباز نگران گفت: خانومم اینجاست. در خونمون چرا شکسته؟ چی شده؟ سری جلو رفتم. با دیدنش اشک تو چشمم جمع شد. حس داشتن یه حامی واسه منی که هیچ وقت کسی رو تو زندگیم نداشتم حس بی‌نظیری بود. اردشیر خودش رو عقب کشید تا من برم بیرون. بی توجه به حضورشون به سمت شهباز رفتم و با گریه خودم رو تو بغلش انداختم. شهباز بوسه کوتاهی به سرم زد و نگران گفت: چی شده؟ مردم از نگرانی. نمیدونستم چی باید بهش بگم. از بغلش بیرون اومدم اما اجازه نداد ازش فاصله بگیرم. دستور کمرم انداخت و کنار خودش نگهم داشت. آقای عطابکی اومد جلو و گفت: بیا تو جوان. زنت خیلی ترسیده. 1 ساعته هنوز اشک چشمش خشک نشده. بیا تو واسط میگیم چی شده. شهباز با تعارف گفت: خیلی ممنون. میریم خونه خودمون. زیبا خانم قرولند کنان گفت: کدوم خونه مرد حسابی؟ اون خونه در و پیکر نداره. اگر چیز با ارزشی دارید برو جمع کن بیار امشب رو اینجا بمونید. فردا صبح یکی رو خبر کن در رو واسه‌تون درست کنه. با تعارف زیبا خانم و وضعیت در که الان غیر قابل استفاده بود همراه شهباز وارد خونه‌شون شدیم. شهباز به شدت معذب بود و اصلا آروم و قرار نداشت. تا تو سالن تنها شدیم نگران گفت: چی شده نعیمه؟ چرا هیچ کسی هیچ حرفی نمیزنه؟ آقای عطابکی همون لحظه با سینی چای وارد سالن شد و گفت: هول نکن جوون. خدا رو شکر زن صحیح و سالمه. دزد زده بود به خونتون. اردشیر و زیبا به موقع رسیدن. تو هم اشتباه میکنی زن جوونت رو تو خونه تنها میذاری. لااقل یه تلفن واسه خونت بگیر که اگر اتفاقی افتاد بتونه بهت خبر بده. شهباز بهت زده گفت: دزد چطور وارد خونه شده؟ تو مگه در رو از پشت قفل نکردی نعیمه؟ آقای عطابکی سری گفت: دیگه چند و چونه ماجرا رو ول کن جوون. مهم اینه که به خیر گذشته. زیبا خانوم شام حاضره؟ با خجالت گفتم: دستتون درد نکنه. ما خیلی مزاحم شدیم. مزاحم چیه دخترم؟ همسایه به درد همین روزا میخوره دیگه. اینو گفت و مشغول سوال جواب کردن شهباز شد در مورد قیمت ملک و امنیت محله و شغلش و درد کمرش. خلاصه از زمین و زمان گفت و حواس شهباز رو پرت خودش کرد.
منم برای کمک به زیبا خانم رفتم تو مطبخ. زیبا خانم سرکی به سالن کشید و با خنده گفت بیا، این مرد به من میگه رودت درازه. خودش گوش مفت پیدا کرده. البته بهترم هست. امون نمیده شوهر سال جوابت کنه. نگران گفتم به نظرتون چطوری بهش بگم؟ زیبا خانم ابروی بالا انداخت و گفت اگر شوهر زود جوشی میشه همین امشب که اینجا هستید بهش بگو. اینجا روش نمیشه صداشو بالا ببره. تا فردا و وقتی میرید خونه خودتونم قطعاً آروم میشه. زیبا خانم تون تیکه های مرغ رو سرخ کرد و به همراه سیب زمینی سرخ شده و سبزی و گوجه همه رو با سلیقه روی میز چید و آقایون رو صدا زد. شهباز که وارد مطبخ شد از حالت چهرش فهمیدم به شدت معذبه. اصلا رو ما قرار نداشت و مدام نگاهش رو روی در و دیوار میچرخوند و با حواس پرتی جواب سوالات آقای عطابکی و اردشیر رو میداد. بعد از شام زیبا خانم که متوجه معذب بودن شهباز شده بود سری ظرفا رو برداشت و گفت نعیمه جان همراه من بیا. دنبالش را افتادم. نقشه خونه‌شون با ما فرق داشت و 3 اتاق خواب داشتن. زیبا خانم وارد اتاق انتهای راه رو شد و گفت اینجا اتاق مهمونه. بیا واسه‌تون حاضرش کنم. سری از تو کمد لحاف تشک رو بیرون آورد. لحاف تشک رو انداخت و پرده اتاق رو کشید و گفت فکر کن خونه خودته. راحت باشید. تو رو خدا هر چی لازم داشتید بگید. سرویس بهداشتی هم همین روبروه. ازش تشکر کردم و شهباز رو صدا زدم بیاد. شهباز وارد اتاق که شد کلافه گفت کاش میشد بریم جای دیگه. مخمون گفتم جای دیگه ای داریم مگه؟ میرفتیم خونه هم کتایون میفهمید که ماجرای پس خوندن محرمیت الکی بوده. شهباز بازومو گرفت و با جدیت گفت خب حرف بزن. بگو ماجرا چی بوده؟ دوست چطور زده به خونه؟ اینا از بس حرف زدن من نفهمیدم اصل ماجرا چی بوده. دست با چه گفتم بهت میگم شهباز. فقط قول بده عصبانی نشی. منتظر نگام کرد. لب گزیدم و با ترس و لرز گفتم تو که رفتی، یعنی هنوز 10 دقیقه از رفتن نگذشته بود که در خونه رو زدن. منم گفتم حتما زیبا خانومه. داشتم گردگیری میکردم. اما تا در رو باز کردم دیدم ابراهیم با سر و وضع به هم ریخته. شهباز حرفمو قطع کرد و صداشو بالا برد. اون عوضی اینجا بوده و تو الان بهم میگی؟ دست روی دهنش گذاشتم و هر زده گفتم داد نزن تو رو خدا. میشنون. به خدا قسم من نمیدونستم اون پشت دره. اومد داخل. یه مش مزخرف به هم بافت. کلیدو ازم گرفت که نذاره از خونه بیرون بیام. منم از ترس جیغ زدم و زیبا خانومو صدا زدم. شهباز بازومو سفت گرفت و منو کشون سمت خودش و با عصبانیت گفت کاریتم کرد. آره حتما بلایی سرت آورده که تو جیغ زدی و اونا هم درو شکستن. با عصبانیت پیراهن بلندی که تنم بود و از تنم بیرون کشید. زیر پیراهن بلندم بلوز سفید رنگ تنگ و آستین کوتاهی تنم بود. با قیسته کنم داد و گفت با این لباس چلوش ظاهر شدی؟ آره. گریم گرفت. همش میترسیدم صدامون بالا بره و آبرومون جلوشون بیشتر از اینا بره. واسه همین نالیدم تو رو خدا شهباز جان، تو رو خدا چیزی نشده. به خدا که چیزی نشده. دوباره چنگی به بازوم زد و غرید چرا نگهش نداشتید من بیام؟ اینو پرسید. اما معطل جوابم نموند و سری از اتاق بیرون زد. با گریه سری پیراهنم رو پوشیدم و دنبالش راه افتادم. شهباز وارد سالن شد و رو به اردشیر که تا صداش لحافش رو توی سالن مینداخت گفت شما در خونه ما رو شکوندی؟ اردشیر مات و مبهوت گفت شرمنده. والا مادرم اصرار کرد. خانومتون کمک میخواست. منم گفتم یه در ارزش نداره. حالا طوری نشده. خودم فردا در جدید. شهباز حرفش رو قطع کرد. اون مردی که تو خونه ما بود چطور فرار کرد؟ اردشیر گفت کلی کتک خورده بود. جون راه رفتن نداشت. شهباز عصبی پرسید پس چطور نتونستید مانعش بشید؟ از پشت سر شهباز با التماس نگاش کردم. شهباز اگر میفهمید من ابراهیم رو آزاد کردم تا بره واسم خیلی بد میشد. اردشیر انگار متوجه منظور من شد چون سری گفت راستش خانومتون خیلی ترسیده بود. مادرم رفت پیشش. منم رفتم واسهشون یه لیوان آب بیارم. تو این فاصله اصلا حواسم از اون مرد پرت شد. اونم فرار کرد. مشخص بود حرفای اردشیر رو باور نداره. نگاه تندی به من انداخت و با قاطعیت گفت ما امشب میریم هتل. به شما زحمت نمیدیم. اردشیر خواست تعارف کنه که با نگاه تند شهباز حرفشو خورد و گفت
راستش مادرم قرص خورده، احتمالاً الان خوابه. اگر صبح بیدار بشه و ببینه شما نیستید ناراحت میشه. اما بازم هر جور خودتون راحتید. شهباز تشری به من زد. بریم شناسنامه‌تو برداریم. دست شما در نکنه آقا اردشیر. از پدر و مادر هم تشکر کنید. ما میریم هتل. خداحافظی سرسری کردیم و از خونشون بیرون زدیم. شهباز مچ دستمو گرفته بود و جوری محکم فشار میداد انگار میخواست کل حرص و کینه‌اش رو سر مچ دست من خالی کنه. وارد خونه شدیم. شهباز شناسنامه‌مو برداشت و در اتاق رو قفل کرد. منم بلا تکلیف وسط سالن ایستاده بودم. از اتاق دوم بیرون زد و با عصبانیت گفت: آخ که اگر دست من به اون ابراهیم بی همه چیز نرسه. میدونم چی کارش کنم. ببین نعیمه، من ازش گذشتم. ولی اون باز پا تو کفش من کرده. بعد این حق نداری تو ماجرای بین من و اون مردی که دخالت کنی. پشیمون از این که ابراهیم رو رها کرده بودم تا بره، با بغض دنبالش راه افتادم. تون تون داشت از پله ها پایین میرفت و منم با گریه دنبالش. سوار ماشین که شدیم، بی حرف ماشین رو روشن کرد و راه افتاد. جرئت نداشتم کلمه‌ای حرف بزنم، چون مقصر اول تا آخر فرار ابراهیم خود خاک بر سرم بودم که با دلسوزی بیجام خودمو تو اینجور چاهی انداخته بودم. نیم ساعت بعد ماشین درست جلوی بیمارستان نگه داشت، اما اونجا بیمارستان پهلوی نبود. با تعجب گفتم: اینجا اومدیم چیکار؟ شهباز با اخمایی در هم گفت: پیاده شو، یه کار کوچیک اینجا داریم. به اجبار دنبالش راه افتادم. بیمارستان تو سراشیبی بود. به سختی خودمو بهش رسوندم و گفتم: مگه اینجا هم کار میکنی؟ نه سرد و کوتاهی گفت. همراهش وارد اورژانس شدیم. شهباز کارتی بیرون آورد و به زنی که پشت میز نشسته بود نشون داد و گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.